اول من یه خلاصه بگم که اصلا برنامه‌نویسی چی و چه کمکی به ما میکنه و تا الان چه تغییراتی توی دنیا ایجاد کرده و خب قاعدتا میتونه به ما یه دیدی رو بده که چه مسیری اصلا داریم میریم. شروع برنامه‌نویسی که ببینید دقیقا چه تاریخی، حالا کامپیوتر و برنامه‌نویسی اینا به وجود اومده خیلی تاریخ دقیقی نمیشه گفت، ولی برنامه‌نویسی میشه زبانی که ما میخوایم با کامپیوتر صحبت بکنیم. شما هر کشوری برید در واقع باید زبان اون کشور بلد باشید تا بتونید با آدما ارتباط بگیرید. ولی برای اینکه بخواید با کامپیوتر صحبت بکنید، زبان کامپیوتر رو یاد بگیرید، برنامه‌نویسی رو باش برید جلو. و از مثال‌های سادهش بخوایم بگیم، همین سایت‌هایی مثل دیجیکالا، اسنپ، اوبر، آمازون، همه اینا به واسطه در واقع برنامه‌نویسیه که این خلاقیت و محصولات به وجود اومده. مثلا دیجیکالا رو شما فکر کنید که سایتش نباشه، هزاران تا راننده پیک و در واقع باربری دیجیکالا، هزاران نفر محصولات قابل فروش توی دیجیکالا، هزاران تا فروشنده، همه اینا این فرصت از دست میدن. اون چیزی که هسته اصلی این همه تونسته در واقع شغل و کار ایجاد بکنه، اون نرم افزاره، اون در واقع سایت یا اپلیکیشنی که اون وسط داره در واقع همه چیز رو هم وصل میکنه. و حالا مثلا کاربردهای دیگه مثلا همین میتی که الان ما داریم تو چند نقطه دنیا با هم میریم، همه اینا حاصل در واقع دسترنج برنامه‌نویساست. و اگه بخوایم تو بحث تاریخیش هم حتی بریم، میتونیم مثلا بگیم که برنامه‌نویس ها در واقع تاریخ حتی جنگ جهانی دوم رو عوض کردن. اگه فیلم The Imitation Game مثلا و سناریوی اصلا بحث جنگ جهانی دوم با بحث نرم افزار یا همون مداری منطقی در واقع تغییر مسیر داد و در واقع میتونم بگم یه قابلیت خیلی خیلی قوی و جدید رو به انسان اضافه میکنه، بحث کامپیوتر و پردازش حالا رایانه. و این چیزی هم که الان منباب هوش مصنوعی در واقع باب شده، میشه گفت میوه دانش برنامه‌نویسی و هوش مصنوعی و ریاضیاته. حالا از این بحث کاربردهای برنامه‌نویسی تو زندگی روزمره ماست. حالا شما هر رشته و هر در واقع سمتی که داشته باشه، چه بخواید کار ثابت کارمندی داشته باشید، چه بخواید کارآفرینی بکنید، چه بخواید حتی ایده های نوآورانه و خلاق داشته باشه، با کامپیوتر برنامه‌نویسی خیلی سریعتر میتونید آزمایشش کنید، سیمولیتش کنید یا حتی این نمونه رو بسازید و بتونید با دنیای جدید تعامل کنید. شاید مثلا 40 سال پیش خوندن نوشتن سواد بود، 10 سال پیش زبان انگلیسی بلد بودن سواد بود، ولی الان میتونیم بگیم که برنامه‌نویسی در واقع به نوعی سواد اصلی هر کسی که برنامه‌نویسی بلد باشه میتونه در واقع از بقیه رقباش تو هر صنعتی جلو باشه. حتی شما بگید که من یه مغازه کفش فروشی دارم، اگه برنامه‌نویسی بلد باشید و بعد بتونید مثلا با سرچ انجینایی مثل گوگل و در واقع یاهو و بینگ بتونید ارتباط بگیرید و سایتتون بیاد بالاتر، میتونید تو همون کفش فروختن هم میتونید در واقع سود بیشتری به دست بیارید و از رقیباتون بالاتر باشید. و تو هر زمینه‌ای، چه بحث دانشگاهی چه بحث بیزینس درآمدزایی، این برنامه‌نویسی میتونه کمک خیلی زیادی بهتون بکنه. حالا میریم جلوتر، من چند تا فرصت شغلی بهتون نشونم و حالا مسیر آموزشی رو بهتون میگم و میگم که با برنامه‌نویسی چه کارهایی رو میشه انجام داد. من حالا که از کاربرد برنامه‌نویسی حالا خیلی کلی گفتم و اینکه کجا میتونه برنامه‌نویسی برام کاربرد داشته باشه، و من حالا یکم در مورد چیزی که قرار تو این دوره آموزش بدیم بهتون توضیح بدم. ما شروع برنامه‌نویسی رو با مباحث خیلی ساده میذاریم، مثل حالا طراحی سایت و فرانت اند، و این به شما یه دید کلی میده و یعنی با کانسپت کلی برنامه‌نویسی آشنایی پیدا میکنید. برنامه‌نویسی مثل یه شهر میمونه، شما از هزاران تا درش میتونید واردش بشید، از برنامه‌نویسی میکروکنترلر و چیپ‌های الکترونیکی بگیرید تا برنامه‌نویسی موبایل و در واقع سرور و دیتابیس. هر کدوم از اینها میتونه در واقع نقطه شروعی باشه و یکی از چالش ها و سوالات اصلی همه افرادی که ما برنامه‌نویسی شروع کنن اینه که چه زبان برنامه‌نویسی.
ما این بخش فرانت اند رو در واقع در نظر گرفتیم به دلیل سادگیش و به دلیل اینکه خیلی سریع هم میتونید باشه وارد بازار کار بشید. و حالا بعد از اینکه سرفصل گفتم ما یه سری کارگاه‌های آشنایی هم براتون میذاریم. یعنی چی؟ مثلا وقتی برنامه‌نویسی فرانت رو یاد گرفتید، یعنی یه سایت ساده باش بیارید بالا برای خودتون، کارگاه آشنایی با پایتون، کارگاه آشنایی با بلاکچین و در واقع قراردادهای هوشمند یا اسمارت کانترکت، و یه کارگاه حالا موبایل رو هنوز قطعی نمیدونم برسیم یا نه، ولی اونا سعی میکنم با برنامه‌نویسای در واقع موبایل، تیم موبایل خودمون یه جلسه آشنایی، یعنی نمیگم توش قرار آموزش بدیم، جلسه 1-2 ساعت که اصلا فضای موبایل دیولپمنت یا مثلا بلاکچین دستتون بیاد که تو بلاکچین چه اتفاقایی میفته. فکر نکنید خیلی عجیبیه، یه دید کلی پیدا میکنید که اگر دوست داشتید حالا هم میتونیم بهتون منابع در اختیارتون بذاریم یا حالا تو دورهای بعدی آموزشش رو بذاریم که آقا تو یکی از این زمینه ها بعد از فرانت میتونید عمیق بشید. چیزی که خیلی بهش تاکید دارم اینه که توی شروع بیشتر از این که چی یاد بگیرید، مهم اینه که چی یاد نگیرید. یعنی اگر که این بحث فرانت و جاوا اسکریپت و طراحی سایت رو یاد گرفت، خواستید شروع کنید یاد گرفتن، سمت پایتون نرید، سمت برنامه‌نویسی بک‌اند نرید، سمت حتی کارهای جانبی چون طراحی فتوشاپ. ممکنه شما بگید من چند تا کار میخوام با هم بردارم، ولی خواهش که ازتون دارم تماما تمرکزتون رو بذارید روی همین دوره و همین کانسپت، و بعد از اینکه اینا خوب یاد گرفتید حالا میان تو اون کارگاه میبینید. شما وقتی جاوا اسکریپت رو کامل یاد گرفتید، مسلط شدید، میبینید که توی کارگاه مثلا 2-3 ساعت پایتون سر نخوا دستتون میاد این چرا شبیه این قسمت جاوا اسکریپت، این قسمت چرا شبیه اون قسمت جاوا اسکریپت. میبینید که پوینت به پوینت میتونید در واقع اینا رو با هم وصل کنید، خیلی سریعتر میتونید زبان بعدی رو یاد بگیرید. و مهمترین چیز اینه که بس تمرکزتون تو این دوره حفظ کنید و فوکس فقط روی همین مباحثی بهتون میگیم برید جلو. زبان انگلیسی در حد متوسط کافیه، همینقدر که بتونید یه مقاله رو با کمک در واقع دیکشنری بخونید که اونم باز در آینده من بهتون سری تولز و ابزار میدم که بتونید مقالات و سایت آموزشی رو خیلی سریعتر ترجمه کنید و بخونید و نتیجه بگیرید. چون رفرنس ها و آموزش ها و حتی داکیومنتیشن اصلی زبان برنامه‌نویسی به انگلیسیه. یعنی انقدر که ریسورس به انگلیسی، حتی به آلمانی و نمیدونم فرانسوی و چینی و اینا نیست. مثلا شما اگه بخواید سکیوریتی بخونید بهتون میگن حتما روسی و چینی رو برید یاد بگیرید، چون خیلی ریسورس ها به روسی و چینی. و بحث ریاضی، شما ریاضی به هیچ وجه نیاز نخواهید داشت. در حد جمع، تفریق، ضرب، تقسیم، در همین حد ریاضی لازم دارید. و اگر هم بخواید برید تو شاخه های دیتا ساینس و در واقع کارهای خیلی متماتیک بکنید و کار ریاضیات بکنید، لایبرری هاش هست. یعنی لازم شما بشید انتگرال حساب کنید، میگه از انتگرال فلان تا فلان رو برای من حساب میکنم و یه عدد خروجی رو بهشون میده، الان خروج هر کاری میخواد بکنید باش میکنید. پس اصلا درباره ریاضیات نگران نباشید و اصلا نیاز آنچنانی رو به ریاضی نخواهیم داشت. سخت افزار چطور؟ من فرضم برای این کلاس اینجوریه که شما هیچی از کامپیوتر و برنامه‌نویسی نمیدونید، یکم با ویندوز و یا مک آشنایی دارید و یک کامپیوتری رو ته انباریتون پیدا کردید و میخواید شروع کنید برنامه‌نویسی. من با این فرض میام بهتون مباحث رو میگم. سخت افزار در 4 گیگ رم، 8 گیگ رم، یعنی یه لپتاپ کامپیوتری که از سال 2008 به 2010 به بعد باشه، دیگه اون حداقل میگم اون تکنولوژی رو داره که شما یه ویندوزی بریزید، یه بروزری باز کنید، چند تا کد بده. برای بخش فرانت اند این سیستم کافیتونه که حالا باز چند تا تریک هم بهتون یاد میدم که اون سیستم تو هر استیتی هست اپتیمایزش کنید، با سرعت بالاتر بتونید کار انجام بدید. اینکه چقدر طول میکشم بهتون بگم که یه اوورویوی داشته باشید. این آدم انتظار بکشه تا داستان ندونه، خیلی کار سختیه. برنامه‌نویسی شما شاید توی مثلا 2 ماه 3 ماه یاد بگیرید، ولی برنامه‌نویسی مثل رانندگیه. حالا نمیدونم تجربه رانندگی دارید یا نه. شما
به مثلا بهتون میگم پدال گاز و ترمز و فرمان دنده چیه، اینا سریع یاد میگیره. ولی تا اینکه بخواید بشینید توی شهر شلوغ رانندگی کنید، یکی پیش جلوتون چی کار بکنید، این فقط و فقط تمرین میخواد. هر چقدر جزوه بخونید، هر چقدر فیلم ببینید، هر چقدر کلاس برید، شما رانندگی رو تسلط پیدا نمی‌کنید مگر اینکه بشینید. و میتونم بگم بعد از 2-3 ماه که یاد گرفتید، میتونید بعد از حالا 3 ماه تمرین تا 6 ماه تا 1 سال واقعا مسلط بشید و پروژه بزنید. و اونم باز به نسبت تمرکز خودتون. فرض من اینه که شما روزی 7 ساعت 8 ساعت وقت میذارید، یعنی فول تایم، مثل شخصی که میره سر کار 8 ساعت تا 5 بعد از ظهر داره پای سیستم کار میکنه. من فرضم اینه. حالا ممکنه شما بگید من تو 1 ساعت یاد میگیرم یا نه اصلا روزی 1 ساعت وقت میذارم. میگم اوکی این 6 ماه ممکنه به 2 ساعت طول بکشه. اینو شما تعیین میکنید با حالا اون تمرینتون و زمان گذاشتن. حوزه کامپیوتر ما لازم همه چیز رو از اول بسازیم. خب به طور مثال همتون شنیدید کامپیوتر با 0 و 1 کار میکنه. درست 0 و 1 مثلا تو بحث مدارهای کامپیوتری یا الکترونیکی همه چی با اون ترانزیستورها 0 و 1 داره کار میکنه. ولی چندین تا برنامه‌نویس قبل ما اومدن ویندوز رو ساختن، ماشین حساب رو ساختن، نمیدونم فضاهای برنامه‌نویسی ساختن، هی اومدن لایه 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 یه بستری برای ما فراهم کردن که کار ما دیگه آسونه. ما دیگه نمی‌ایم با کامپیوتر 0x صحبت کنیم. حتی الان به جایی رسیدیم که اگه نکنیم مثلا با هوش مصنوعی مثلا به کامپیوتر میگیم فلان کارو واسه ما بکن و میره میکنه. خب اینا چیه؟ حاصل زحمت برنامه‌نویس قبلیه. برنامه‌نویس قبلی زحماتشون رو ما اصطلاحاً بهش میگیم لایبرری یا کتابخونه. شما می‌خواید یه مقاله یا یه چیز جدید رو بنویسید، لازم نیست بیاید مثلا 6 تا کتاب رو دوباره تو مقاله‌تون بیارید. میاد رفرنس میدید، میگید همونطور که در فلان کتاب فلان جا اینطور گفته شده ادامهش رو میاد می‌نویسه. برنامه‌نویس هم همینه. میگه اوکی حالا مثلا ما یه لایبرری یا یه کتابخانه‌ای داریم به اسم مثلا متمتیک، ریاضیات، که توش جمع اومدن کد نویسی کردن، انتگرال کد نویسی کردن، تفریق، جذر، همینا کد نویسی کردن. ما فقط میایم از این استفاده میکنیم. مثلا میگیم که همونطور که در این لایبرری اشاره شده 2 + 2 بهش پاس میدیم، میاد خروجی چی میشه؟ خروجیش مثلا ما میده 4. یعنی ما نمیخوایم بدونیم تو اون کتاب چیه، نمیرون کتاب رو بخونیم، فقط مثل یه باکس بسته میبینیمش، یه ورودی بهش میدیم، یه خروجی ازش میگیریم. توشو نمیخوایم بدونیم چیه. اگه قرار باشه توشو بخوایم بدونیم چیه، مثل این بخوایم همه کتاب‌های یه کتابخونه رو بخونیم، خب عمر ما قد نمیده که ما اون قسمت و اون چیزی که لازم داریم میریم برمی‌داریم و میایم. چه جوری باید بفهمیم چه کتابی چه چیزی؟ اولش من بهتون میگم تمرین میکنیم، سرچ کردن یاد میگیرید و با سرچ کردن میرید انقدر مهارت پیدا میکنید تو میلیون ها کتاب خونه و کتاب، میرید دقیقا اون کتاب رو برمی‌دارید، اون صفحه رو باز میکنید و با جوابتون میرسید.